تو دل همین جنگ ایران و عراق جاهایی بود که هیچ کس جرئت نداشت پاشو بذاره اونجا، اما یک سری آدم بودن که از هیچ چیزی نمیترسیدن و میرفتن مأموریتشون رو انجام میدادن. کارهای بسیار بزرگی کردن، داستانهایی ازشون هست که حتی تعریف کردن اونا هم خون آدم رو به جوش میاره. اما این روایتی که امروز میخوام براتون بیان بکنم با همه روایت هایی که تا امروز توی این کانال دیدید یه فرق خیلی بزرگ داره که مطمئنم تا الان هیچ جای دیگه این روایت رو نشنیدید. درود بر شما. اینجا زاغ مدیاست و من هم جلال هستم. ویدیویی که امروز براتون آماده کردم شاید تو ایران هیچ کس این سبک و این مدل روایت رو انجام نداده باشه. یه روایت تازه است، یه تجربه متفاوت از قهرمان‌های وطن. پس تا آخر ویدیو همراه من باشید. چرا این روایت فرق داره؟ چون این بار حرفها رو از زبون خود دشمن میشنویم، از زبان یکی از فرمانده های بعثی، یک سرهنگ عراقی به اسم صبار فلاح الاعلامی، کسی که 8 سال تمام توی خط مقدم روبروی نیروهای ایرانی جنگیده. میخوام یه روایت رو تعریف کنم که توی تاریخ جنگ کم نظیره، عملیاتی که شجاعت ایرانی ها اونقدر درخشان بوده در داخلش که حتی عدنان خیرالله وزیر دفاع عراق هم وقتی که شکست محاصره آبادان رو دید گفت اگر ما چنین دلاورها و نیروهایی داشتیم قطعاً کل دنیا رو میگرفتیم. سرهنگ عراقی روایتش رو اینجوری شروع میکنه که سپتامبر 1941 بود، آبادان رو محاصره کرده بودیم. واقعیت اینه که ما از اولش فکر میکردیم که 3 روزه میرسیم تهران و کار رو تموم میکنیم، اما هیچ کدوم از تصوراتمون درست از آب در نیامد. لشکر 3، همون لشکری که من جزءش بودم، زیر فشار شدید بود، هم توسط نیروهای ایرانی و هم فرماندهی خودمون. یادم یه روز فرمانده همه ما رو به خط کرد و با صدای بلند داد زد شما دارید چه غلطی میکنید؟ نیروهای ایرانی دارن خودشون رو سازماندهی میکنن، با این همه تجهیزات هر روز داریم تلفات میدیم، اینجوری نمیشه، باید پیش دستی بکنیم، باید هر چه زودتر کار رو تموم بکنیم. از فرداش توپخونه ها شروع کردن به شلیک بیوقفه، خمسه میزدن، همه جا رو بمبارون میکردن، پالایشگاه‌ها، پل‌ها، بازارها، همه جا زیر آتیش بود. صدای انفجار و شلیک توپخونه قطع نمیشد، اما انگار هیچ تأثیری نداشت. هر کاری میکردیم این ایرانی ها اصلا ولکنمون نبودن. چند تا حمله حساب شده زدن به پست‌های ایست و بازرسی تا ما دیگه نتونیم منطقه رو کنترل کنیم و باز هم فرمانده همه افسرها رو به خط کرد. بی عرضه ها، معلوم است دارید چه غلطی میکنی؟ چقدر دیگه باید تلفات بریم تا بفهمید پست بازرسی رو باید جوری بسازید که دور از خونه ها و خرابه ها باشن تا نتونن بهتون نفوذ بکنن. فهمیدید یا نه؟ من دیگه دیوونه شده بودم، هی میدویدم این ور اون ور، داد میزدم، تون حرف میزدم، نمیتونستم یه تصمیم درست بگیرم. انگار هر لحظه ممکن بود یه گلوله مستقیم بخوره توی سرم. بی‌نظمی و هرج و مرج همه جای لشکر رو گرفته بود. جنگ شده بود برای ما یک آشوب کامل، جوری که کسی جرئت نمیکرد حتی یه نفس عمیق بکشه. از اون طرف توی پشت صحنه ارتش هم انگاری یه خبرایی بود. هر روز تغییر فرمانده، هر روز جابجایی افسر ارشد و یه جور تخریب روحیه شده بود برای همه اونایی که داشتن اونجا می‌جنگیدن. هممون حس کردیم که یه اتفاقایی داره میافته. هر کاری هم کردم نشد باش کنار بیام. بالاخره رفتم پیش فرمانده و بهش گفتم قربان، همه دارن کلافه میشن، نیروها دارن روحیه‌شون رو از دست میدن، جریان این تغییرات چیه؟ جواب داد
فرماندهی ارشد عراق دستور داده که تمام خائنین شناسایی بشن. حمدالحمود فرمانده لشکر راست میگفت. خیانت‌هایی شده بود که اثرش روی کل عملیات شدید بود. واقعاً که یک کابوس واقعی بود که هیچ کس نمیتونست ازش فرار کنه. ایرانی‌ها شب‌ها با قایق‌های کوچیک به صورت ماهرانه آذوقه می‌فرستادن به محاصره شدگان آبادان. انگار اصلاً محاصره معنایی نداشت. هر روز یه گزارش میومد که میگفت دارخوین یک نقطه تدارکاتی خیلی مهم برای ایرانه. منم به توپخانه دستور دادم که به سمت دارخوین نشونه برن، اما هرچی تلاش می‌کردیم فایده نداشت. انگار برای ما شده بود یه بن‌بست. اما مشکل اصلی یه چیز دیگه بود. مساحت منطقه خیلی وسیع بود و اشغال آبادان بیشتر شبیه یه حرکت تبلیغاتی بود، یه ژست برای خبرنگارا و فرماندهی عراق. واقعیت این بود که ما فقط کنترل منطقه ذوالفقاری رو داشتیم، بقیه شهر دست ارتش و مردم ایران بود. ارتش ایران بیسیمای ما رو شنود میکرد و معلوم بود که از حرکاتشون این نشون میداد که تمام کارهای ما و فعالیت‌های ما رو زیر نظر دارن. هر لحظه ما منتظر یه اتفاق جدید بودیم. دیوونه شده بودم دیگه. دائم داد می‌زدم. این طرف و اون طرف می‌دویدم. دلم آروم نداشت. انگار یه جوری شده بودم که نمیتونستم صبر کنم. فقط می‌خواستم تموم بشه و بمیرم. کارهای تدارکاتی و اداری همه به فنا رفته بودن. جنگ شده بود یه آشوب کامل، بی‌نظم و پر از هرج و مرج. دلم می‌خواست یه جایی تبعید بشم، از دست این مردم سرسخت دور بشم، مردمی که با همه سختی‌هاشون سر پا مونده بودن و می‌خواستن دشمنشون رو له بکنن. ایرانی‌ها توی این شرایط سخت تونل‌های زیرزمینی زده بودن تا به مبارزاشون و مردم آبادان کمک برسونن. شاید باورتون نشه، اما واسه یه خط ارتباطی یه تونل زدن که از ماهشر کشیده شده بود. اونها با اراده فولادی و حواس جمع توی همین شرایط پر استرس زمین رو میکندن تا یه راهی رو به آبادان باز بکنن. اما نتیجه چی شد؟ آبادان براشون بوی آزادی گرفت و ما شکست خوردیم. محاصره شکست. وقتی که فرمانده لشکر این خبر رو شنید، از فرط عصبانیت داد زد: شما داری چه غلطی میکنید پدر سوخته ها، بی ارزه ها، آب داره از زیر پاهای ما رد میشه، اون وقت شما همتون گرفتی خوابیدین. هر روز داشت شرایط مشکلتر میشد. انگار توی یک باطلاق گیر کرده بودیم تا اینکه یه روز یه تلگراف رسید که میگفت ایرانیا قصد دارن حمله بکنن و محاصره رو بشکنن. منم بلافاصله گردان رو با توجه به شرایط زمین و نیروها سازماندهی کردم. البته دربارش بعداً بهتون مفصل توضیح میدم. و بالاخره عملیات شکست حصر آبادان ساعت 1:30 نیمه شب 27 سپتامبر شروع شد. 1 ساعت قبل از شروع حمله فرمانده گردان 1 با عجله نفس بریده اومد پیش من و گفت: قربان قایقای ایرانی دارن به ما نزدیک میشن، دارن میان به سمتمون. منم سریع عصبانی شدم و گفتم کجان؟ سریع بیا روی نقشه نشونمون بده. فرمانده گردان با ترس و لرز جواب داد که قربان چی رو بهتون نشون بدم؟ دارن محاصره میشیم، داریم از هر طرف قایقای ایرانی دارن ما رو محاصره میکنن. بالاخره از چیزی که میترسیدیم داشت اتفاق میافتاد. فرمانده حمدالحمود با سررشکل دخیل العدی الهلالی رفته بود تیپ 24 برای بازرسی. سریع بعد از گرفتن اون گزارش لعنتی باهاش تماس گرفتم. ماجرا رو بهش گفتم. نیروهای ایرانی با قایقای جنگی کوچیک و سادهشون آروم آروم میزدن پشت مواضع ما. نکته مهم این بود که موفقیت ایرانی‌ها توی باز کردن راه به آبادان روحیه‌شون رو چند ده برابر کرده بود. شجاعتشون بیشتر شده بود. انگار آماده بودن برای هر کاری. حتی این موضوع توی یه گزارش مؤسسه مطالعات نظامی عراق هم ثبت شده. ایرانی‌ها با پیشرویشون رسیدن به منطقه حفار، جایی که ما 2 تا پل داشتیم. نمیدونم چطوری، اما بعضی از کماندوهای ایرانی تونستن از پل بهمنشیر رد شن و خودشون رو برسونن به محله ذوالفقاری که ما اونجا بودیم. توی این وضعیت رفتم پیش فرمانده تیپ 44. با عصبانیت گفتم قربان همه یگانای ما توی محاصره هستن، داریم شکست می‌خوریم. اون جواب داد که نگران نباش، با اومدن هواپیماهای جنگنده نیروی هوایی و مقاومت توپخانه ما ایرانی‌ها عقب میکشن.
همونطور که گفتم عملیات ایران ساعت 1:30 شب 27 سپتامبر 1981 شروع شد. اصلا هیچ کدوم از تصورات ما اتفاق نیفتاد. ایرانی ها دنبال یک حمله ایذایی نبودن، برنامه داشتن برای پس گرفتن آبادان. اول از همه یک گروه کوچیک از کماندوهای ایرانی مخفیانه از راه آب به گروه رزمی نگهبان یکی از پل‌ها حمله کردند و در کمتر از چند دقیقه کل پل رو تصرف کردند و تمام نیروهای ما رو اونجا نابود کردند. یک گروه دیگه از کماندوهای ایرانی با لباسهای سربازای ما مخفیانه بین نیروهای ما توی شرق رود کارون نفوذ کرده بودند و جالبه که همشون هم عربی بلد بودن و اصلا فرقشون با نیروهای خودی مشخص نمیشد. یه درگیری سریع اونجا اتفاق افتاد و با کلی تلفات نیروهای ما نابود شدن و فرمانده تیپ هم اسیر شد. توی همین لحظه لشکر 12 تونسته بود توی منطقه دارخوین موضع بگیره. اونجا هم جنگ سختی بود و منم قسمتی ازش رو دیدم. یک صحنه‌های بسیار وحشتناک. نیروهای مردمی ایران با لباس غیر نظامی توی عملیات شرکت کرده بودن. وقتی که کشته می شدن لبخند رو صورتشون داشتن و انگار که شجاعتشون جوری بوده که توی راه وطن اگر کشته می شدن براشون افتخار بود. نبردهای دارخوین و سلیمانیه خیلی شدید بود. حتی لشکر 11 با پیشرفته ترین سلاحاشون نتونست جلو بگیره و مجبور شد فقط سنگر بسازه و دفاع بکنه. وقتی که فهمیدیم اوضاع داره از دستمون در میره، دستور دادن که عقب نشینی کنیم به سمت منطقه ماهشهر آبادان. همون موقع یه نامه سری از بغداد رسید دستمون. نوشته بود عمر دولت نوپای ایران به سر اومده. احتمال داره با انفجار مهیب توی مجلس شورا یک کودتای نظامی بشه و جنگ تموم بشه. این خبر که رسید نیروهای ما با پرتاب منورهای دنباله‌دار شروع کردن به شادی و پایکوبی. خود صدام هم شخصا رفت منطقه جفیر و به فرمانده‌ها گفته بود که منطقه طراح باید از ایرانی‌ها پس گرفته بشه. توی اون عملیات تهاجمی ایرانی‌ها بیش از 100 نفر از نیروهای ما کشته شدند. اجسادشون روی هم انباشته شده بود و همه چیز به هم ریخته بود. تا اون لحظه توی عمرم ندیده بودم که ایرانی‌ها اینجوری بجنگن. حمله می‌کردن به سمت ماشینا، به سمت تانک‌های عراقی و میرفتن روی اونا وای می‌ایستادن و نارنجک مینداختن. انگار که اصلا ترس براشون هیچ معنی نداشت. ما تونستیم با دادن 300 کشته، 197 اسیر و نابودی 80 تا تانک منطقه طراح رو پس بگیریم و صدام هم مدال شجاعت و قهرمانی بهمون داد. دقیقاً همون موقع که تلویزیون بغداد داشت نشون میداد ما چطور مدال میگیریم، ایرانی‌ها حملاتشون رو بیشتر کردن و دوباره اونجا رو تصرف کردن. کنترل جاده‌های اهواز آبادان و ماهشهر دوباره افتاد توی دستشون. تیپ 6 زرهی موقع عقب نشینی توی درگیری سختی افتاد. فرماندهش به اسم آمری کشته شد و بقیه نیروهاشون هم تسلیم ایرانی‌ها شدن. همینطور تیپ 44 جمعی لشکر 11 کامل منهدم شد. گردان تانک سیف سعد هم وقتی تانک فرماندهش رفت توی رود کارون سردرگم و پراکنده شد. به طور کلی تلفات ما توی عملیات شکست حصر آبادان اینجوری بود: انهدام تیپ های 6 و 8 زرهی لشکر 3، انهدام تیپ 44 لشکر 11، انهدام گردان تانک مستقل سیف سعد، انهدام گردان یکم تیپ 13، انهدام گردان‌های 1 و 2 پیاده جمعی تیپ 6، انهدام تیپ‌های 33 و 34 نیروهای مخصوص، انهدام 2 واحد جیش و شعبی. و روز بعد که این مدال‌های شجاعت رو به فرمانده‌های نظامی دادن، صدام فهمید که توی آبادان شکست خورده، دوباره همه رو جمع کرد و یه جلسه تشکیل داد با حضور همه فرمانده‌های محورهای عملیاتی و برادر ناتنیش برزان. صدام با لحن تند و عصبانی گفت مدالای شجاعت همتون رو پس میگیرم. برزان فوری تایید کرد و اضافه کرد بله قربان، باید پس بگیری. اینا همشون ترسوان، حتی لیاقت یک کفش کهنه هم ندارن. اون وقت شما بهشون خونه و ماشین دادید. خب اینم یه گوشه از خاطرات این سرهنگ عراقی بود. روایت اون روزهایی که روبروی ما جنگیدن و فکر میکردن که همه چیز
براشون مهیاست و هیچ چیزی نمیتونه جلوشون وایسه. اما نیروهای ما، تکاورای ما و مردم آبادان نشون دادن که وقتی پای شجاعت و ایستادگی وسط باشه هیچ چیزی غیر ممکن نیست. ما خون میدیم ولی خاک نمیدیم. اما این فقط یه گوشه از روایات بود که اونم خلاصه شده بود. من میخوام بدونم اگر واقعا دوست دارید از این روایت ها از زبان دشمن بشنوید، ما میتونیم بیشتر هم برای شما تهیه بکنیم از زبان سرهنگ های دیگه، از زبان فرمانده های اسیری که اونجا توی جریان جنگ ایران و عراق اسیر شدن. از اونها هم میتونیم برای شما ویدیو بسازیم، در صورتی که شما به ما بگین آیا این ویدیو رضایت شما رو جلب کرده یا نه. اگر جلب کرده حتما برای ما بنویسین که حتما ویدیوهای جدیدی رو برای شما با جذابیت کامل بسازیم. حتی میتونیم در مورد جنایاتی هم که خودشون اعتراف کردن هم براتون ویدیو بسازیم، جنایاتی که شاید ویدیو و داستانش رو هیچ جایی نشنیده باشید. امیدوارم که رضایت داشته باشید از این محتوا. اینجا زاغ مدیاست و من جلال هستم.